سلام، من فریبا رجبی هستم. به آشپزخونه من خوش اومدید. ما حتما نباید وقتی که میخوایم به دیدن کسی بریم یا اینکه یه دوستی به خونمون میاد بریم براشون کادوهای گرون بخریم یا اینکه غذاهای خیلی فانتزی واسهشون از بیرون تهیه بکنیم. ما میتونیم با تهیه یه شیرینی یا یه کیک کوچیک که با دست خودمون اون رو درست کردیم و وقت گذاشتیم و با علاقه تهیهش کردیم برای اون دوستمون ببریم یا اینکه از مهمونامون با اون کیک پذیرایی بکنیم. شاید با خودتون بگید که میشه این شیرینی رو از شیرینی فروشی خرید و خیلی راحت اون رو برد برای دوستامون. بذارید یه رازی رو بهتون بگم. ما وقتی که یه شیرینی رو با دست خودمون آماده میکنیم با خودش یه کارمای خیلی خوبی داره که این کارما رو اگر شما از بهترین شیرینی فروشی دنیا هم برید شیرینی بخرید اون کارما و حس خوب رو با خودش نداره. البته این به این معنی نیستش که از شیرینی فروشی ها شیرینی نخرید. من منظورم به اینه تا اونجایی که برامون امکان داره خودمون واسه دوستامون با دست خودمون واسهشون یه چیزی رو درست بکنیم. من اینو تو زندگی خودم خیلی تجربه کردم و همیشه نتیجه‌های خیلی خوبی رو ازش دیدم. من امروز یک سری مهمون دارم که دارم واسه عصرونه میان خونه ما. من تصمیم گرفتم براشون کیک موز درست بکنم و مطمئنم هستم که وقتی که میان خیلی زیاد از این کیک موز خوششون میاد. بیایم هم که بریم این کیک موز آماده کنیم. خب من توی مرحله اول فرمون روی درجه حرارت 350 درجه روشن کردم تا گرم بشه. توی مرحله بعدی کاری که میکنم تمام قالب‌هامو با کره داخلشون رو کامل چرک میکنم. برای چرک کردن قالب‌ها میتونیم از برس هم استفاده بکنیم. هیچ فرقی نداره. میتونید از انگشتای دستتون استفاده کنید. هیچ فرقی هم با هم دیگه نداره. من وقتی که قالبامو چرک کردم از کمی آرد استفاده میکنم و قالبامو توشون کمی آرد میپاشم. این آرد رو وقتی که میپاشم مخلوطش با کره باعث میشه که دیگه ظرف من کاملا نچسب بشه و دیگه شیرینیای من به قالبم نچسبه. قالبای من آماده شده برای کیک. خب من توی مرحله گردومو میریزم و گردومو ساتوری خورد میکنم. خب من حالا موزامو پوست میکنم و اونا رو داخل بلندر میریزم تا اینکه به صورت پوره درشون بیارم. عموما برای کیک موز بهتره که از موزهای خیلی رسیده استفاده بکنیم. ما بهترین موزهایی هستن که برای کیک موز مناسبن چون شیرینیشون خیلی زیاده. من برای این کیک موز 3 تا پیمونه آرد لازم دارم. پیمونه هامو با قاشق پر میکنم به خاطر اینکه اگه پیمونه رو مستقیم توی آرد بزنم مقدار آردی که توش جمع میشه خیلی زیاده و اندازه ما اشتباه در میاد. من دونه دونه پیمونه‌های آردم میریزم و الک میکنم. وقتی که من آردم آماده شد بهش بیکینگ پودر، نمک و جوش شیرینم رو اضافه میکنم و پودر دارچین. بچه‌ها من از بیرون پودر دارچین رو نمیخرم. خود دارچین رو میخرم و اون رو ریختم توی آسیاب کردم و استفاده کردم. این به خاطر اینه که ماکسیموم اون عطر خوبی رو که ما میخوایم به ما بده. من با چنگال موادم مخلوط میکنم و پودر کیک من آماده شده. اون رو کنار میذارم. تخم مرغ بچه‌ها دونه دونه میشکنم. وقتی که دونه شکوندم و دیدم که توش هیچ پوستی نیست اونو میریزم توی یه لیوان دیگه و دوباره اون یکی رو میشکنم. چک میکنم که توش پوست نباشه و اونو توی لیوان دیگه میریزم. خب من حالا تمام مواد اولیه‌ام رو آماده کردم و توی این مرحله میخوام که موادم با هم مخلوط بکنم و بتر کیکم رو آماده بکنم که برای پخت بذارمش توی فرن. من شکر قهوه‌ای و شکر سفیدم توی ظرفم میریزم و بعد کرم رو بهش اضافه میکنم.
شکر و کره رو انقدر زدم تا قشنگ خیلی کم رنگ و پرپکی شد. یه نکته هم که بچه‌ها یادم رفت بهتون بگم اینه که ما وقتی که میخوایم این کیک رو آماده بکنیم تمام موادمون باید توی دمای به اصطلاح هوای اتاق باشه، نباید سرد باشه. حتما باید اونا رو 1 ساعت قبل بیرون بذاریم تا اینکه برسن به دمای اتاق. بعد الان توی این مرحله وقتی که اینها به شکل پفکی در اومد، تخم مرغامو دونه دونه بهشون اضافه کنیم. عاشق چایخوری وانیل دارم بهش اضافه میکنم و پوره موزم رو برمیگردیم به در مرحله آخر عسل هم اضافه میکنم و دوغم. از اینجا به بعد من دیگه اون همزن رو لازم ندارم و چیزی که لازم دارم یه لیسکه و الان میخوام مواد خشکم رو به مواد ترم اضافه بکنم. مواد خشکم رو یک دفعه اضافه نمی کنم، توی 2-3 مرحله اضافه میکنم. علتش هم این هستش که بعضی از آردا رطوبت کمتری دارن و به خاطر همین ممکنه که یکم کم و زیاد بشه. به خاطر همین شما خودتون قضاوت بکنین که مایه کیکتون خیلی سفت شد، مجبور نیستین همه آرد رو بهش اضافه بکنین. و نکته دیگه این که من کلا زیاد ماده کیکم رو به هم نمیزنم، چون اگه زیاد به همش بزنم پف کیکم میخوابه. من به کمک یه قاشق کوچیک شروع میکنم به پر کردن قالب‌ها. من توی این کیک از این قالب‌های کوچیک استفاده کردم. علتش هم اینه که دوست داشتم که اون پورشن سایزم رو کوچیک نگه دارم. یعنی چی؟ یعنی هر کدوم این شیرینی‌ها وقتی که توی این قالب‌های کوچیک ریخته میشه حدوداً تقریباً 100 تا کالری داره. خب برای یه عصرونه مقدارش بسیار مناسب و اندازه است. اینکه اگر هر کسی یه دونه از اینا داشته باشه دیگه زیاد کالری روزانه‌اش یه دفعه‌ای نمیره بالا. اینا خیلی اندازه هسته. خاطر همین من خیلی این قالب‌ها رو دوست دارم. برای مغز گردون روش میریزم. مغز گردو رو میتونیم بچه‌ها توی موادتون هم مخلوط کنیم. مرحله آخر من یه دونه موزم رو پوست میکنم و بعد اون به صورت اسلایس میبرم و از این اسلایس ها روی بعضی از این کیک های موزم میذارم. خیلی زیبایی خاصی میده. خب دوستان گلم، من وقتی که کیک هام توی فر آماده شد اونا رو در آوردم و حدوداً 1 ربع روی میز همونطوری توی قالبشون گذاشتم. این به این خاطر هستش که باید 10 دقیقه رو بذاریم تا اینکه این کیک ها خودشون رو ول بدن و قشنگ راحت از توی قالب جدا بشن. بعد از اینکه 10 دقیقه تا 1 ربع گذاشتم استراحت کرد، اونا رو از توی قالب در میارم و روی سبد میذارم که به طور یک نواخت قشنگ خنک بشه. و بعد از اینکه حدوداً 1 ساعت روی این سبد گذاشتم، اونا رو توی ظرف سروینگم میذارم و برای مهمونام سروشون میکنم.
دوستان عزیزم، امیدوارم که شما هم اینو توی خونه درست بکنید و از خوردن اون در کنار عزیزانتون لذت ببرید. خوش باشین.